سید الشهدای خدمت و یار وفادار و ولایت رئیسی امام جمعه محبوب و معتبر تبریز و وزیر امور خارجه مجاهد و فعال و استاندار انقلابی و متدین آذربایجان شرقی. الصلاة الله اکبر الله اکبر. اللهم صل على محمد و آل محمد و ترحم على محمد و آل محمد الحين و صل على جميع الانبیاء والمرسلین والمسلمین والمسلمات الاحیاء. اللهم ان هؤلاء المسجین قدامنا صانهم و ان كانوا مسیئین فتجاوز عنهم منهم الا خیرا. اللهم انا لا نعلم منهم الا خیرا ولا نجد من دونك ملتحدا. وصل على محمد و آله الطاهرین. الله اکبر. الله اکبر. رحم الله من قرأ فاتحة عزیز و بزرگوار انقلاب با رئیس جمهور شهید، امام جمعه شهید و زندار انقلابی شهید و همراهانشان. سلامت که شما نوح کشتیبان و امید ملت ایران و جهانید. همه با هم حسین حسین شعار ماست، شهادت افتخار ماست. آقا بیا که از سفر یارت رسیده، خورشید اگر با هر کس وفا کرده است با تو رو سپربان جمهوری اسلامی است این جان. نصرت نصیب ما شود تا سر زینب. آینه 40 منزل کنار سنگ بودی، ما بیقرار داغ مظلومی غریبیم. گریه کنان روزند دستان اهل بیت را تا شام. صلی الله علیه بیک یا حسین. خادم امام رضا در روز امام رضاست. سلطان خراسان به تو قصه مردم بده. همه با هم صدا میزنیم الله اکبر، الله اکبر. رئیسی هنوز در گوش ماست که در فراق حاجقا در این میدان یک سید ابراهیمند انشاءالله. اکبر. هر کجایی صدا بزنید ترین جلوه جلوات رسانیدند. یاد و نام شهدا از امروز میگوییم شهید خدمت رئیست به ساحت شهدا، خصوصا سید شهدای خدمت شهید سید ابراهیم رئیسی دیدند در جاده خدمت شهدا را این بار از مدعیان افتاده بودند از پا مقام رضا رزقشان شد. کسی روضه اکبر خوانده است که به هر گوشه نشان از میدود انگار رضا را دیده است. قصه عشق حرف میبارد و سنگینی داغی با او ایستادی. حاج آقای رئیسی شهید ما ایستادی صف اول. چشم این رود 40 ساله به دریاست هنوز یک جهان.
ارمغان کن. یک گوشه ای از کربلاته میاد از قتلگاه تو بوی سیر میاد از قتل کربلا کربلا کربلا